دوست داشتم که بره، یعنی اصلا مخالف این نبودم که بره، چون با علایقش آشنا بودم. تمام لحظات چشمم به گوشی که الان زنگ میزنه و این دلهوری که چرا امروز زنگ نزنه. همیشه حمید جان میگفتش که کسی که میره برای دفاع از حرم حضرت زینب باید مثل حضرت عباس شهید بشه. تابوت رو که میبردم من میگفتم ازش جلوتر نزنم، ازش عقبم نمونم، باهاش باید راه بیام، با هم دیگه راه بیام، آخرین بار این خیابونو با هم بریم. همیشه همین دعا گفتن که برای من پاییز بهترین اتفاقا میفته. پاییز عقد کردیم، پاییز ازدواج کردیم، پاییز رفتم کربلا. الحمدلله پاییز هم به شهادت رسید. ये शहीदों की सदा खौफ न खा, जान जाती है चली जाए अकीदे को बचा। आ रही है ये शहीदों की सदा खौफ न खा, जान जाती है चली जाए अकीदे को बचा। कसरे फिरऔन में तूफान उठाएगा लहू, कसरे फिरऔन में तूफान उठाएगा लहू। سلام، خوب هستی؟ ممنونم. مزاحم زحمت کشیدین چند بفرمایید. خیلی ممنون، متشکرم. زحمت کشیدین. فرزانه سیاهکاری مرادی هستم، همسر شهید سیاهکاری مرادی، دانشجوی دانشگاه علوم پزشکی. ترم چندمید؟ ترم هفتم هستم، رشته طب کار. متولد چه سالی هستید؟ من متولد سال 72 هستم از قزوین. حمید من متولد سال 68 بودن، اردیبهشت ماه. ایشون لیسانس حسابداری داشتن، کاردانی نرم افزار و اینکه نمره الف دانشگاه بودن. 7 تا بچه هستن که ایشون پنجمین بچه هستن. ایشون پسرعمه من هستن. چطور شد ازدواجتون؟ یعنی همون نسبت فامیلیه باعث ازدواجتون شد یا؟ خب چون ما هر دو خانواده‌های متدین و متشرعی داریم، نوع روابطمون با نامحرم یه مقدار مثلا تعریف شده هستش، اینطور که خانم‌ها با هم صحبت میکنن یا آقایون با هم صحبت میکنن. اون چیزی که شناختی که من از حمید آقا داشتم این بودش که خب یه حمید آقایی هست، پسرعممه و شغلشون رو میدونستم و مثلا اینکه بله متدین هستن. ایشون هم همین میزان، حالا یه مقدار بیشتر، چون آقایون برای انتخاب همسر خب یه مقدار توجهشون بیشتر. بعد که حالا ایشون اون معیارهایی رو که مد نظرشون بودن توی من دیده بودن، 5 شهریور سال 91 تشریف آوردم برای خواستگاری. چند سالت بود اون موقع؟ اون موقع من 19 سالم بود که دیگه ما با هم صحبت کردیم 1.5 ساعت. اولین سوال ایشون هم این بودش که معیار شما برای ازدواج چیه؟ که من گفتم که معیار من متشرع بودن فرد و متدین بودنشه، اینکه حتما مقید باشه به پرداخت خمس و زکات مالش. که ایشون گفتن که خب خیلی عالیه. راجع به مادیات اصلا صحبت نکردم، حتی حقوقشون رو نپرسیدم که خودشون حقوقشون رو گفتن. بعد ایشون به من گفتن که خب من خیلی کربلا رو دوست دارم، شما رو به یه اسمی سیو کردم تو گوشیم که همیشه منو به اون یاد بندازه. بعد من خب از ایشون نپرسیدم که حالا چی ذخیره کردید اسم من رو داخل گوشی. بعدها ایشون دیدم که اسم من رو سیو کردن کربلای من. بعد حالا اگر یه وقت صحبتی می‌کردیم مثلا می‌پرسیدم کجا می‌خوایم بریم یا چی کار می‌خوایم بکنیم، همیشه میگفتن که کربلا. کجا کربلا؟ چی کربلا؟ مثلا خیلی کربلا رو دوست داشتم. سلام ای شهید مسافران حرم، درود तुम पे
سعید ناصران